سلام، آنلاین هستید و با رادیوی آزادی. امروز هر کجایی که نگاه نکنید، چه اینستاگرام، چه فیسبوک، کانتاکت یا هر جای دیگر، دنبالهای چند مهاجر تاجیک را می‌بینید. بله، دنبالهای چند مهاجر که به کشتن یک ورزشکار روس متهم می‌شوند. پیوندان آنها در صحبت به ما گفتند که نسبت این بازداشت شده ها از شکنجه کار گرفته شده است و حتی زمان بازداشت دست یکی از آنها را شکستند. چون این بی‌حرمتی ملیسا با مهاجران در روسیه بسیاری از کاربران شبکه‌های اجتماعی را خشمگین کرد. شارحان به دو گروه تقسیم شدند. کسانی بودند که رفتار این مهاجران را محکوم کردند. آنها گپ‌های سخت می‌گفتند و می‌خواستند مهاجران جزا بگیرند. گروه دوم زادگان تاجیکستان و کشورهای خیرخواهند که آنها را خود جنایت به غضب نآوردن، نشر تصویرهای مجرمین را از جانب اداره‌های دولتی روسیه عمل ناخوب نامیدند. به خصوص از اوریان نشان دادن عضوهای محرم آنها خشمگین شدند. از جمله خورشید شریف را که در فیسبوک نوشته است مردمی به پشتیبان را یافتند. تا زمانی که اتهامات ثابت نشد آنها بیگناهند. هر کسی با ملیسه روسیه دچار آمده است میفهمد در پاسپورت تاجیک باشی پس جنایتکاری، اگر گناهکار باشند جواب دهند. من 100% طرفدار. بسیاری از شهرنویسان از مقامات تاجیکستان به خصوص از سفارت کشور در روسیه تقاضا کردند که جریان تحقیق پرونده را زیر نظارت بگیرند، چون احتمال این وجود دارد که پرونده مهاجران تاجیک ناعادلانه و غیر منصفانه بررسی شود و آنها حکم‌های طولانی گیرند. در وبسایت رادیو آزادی درباره این موضوع ده‌ها شرح گرفتیم و از جمله از کاربر با نام فرهاد که گفته است هیچ ملیسه نه در روسیه و نه در تاجیکستان حق ندارد دنبال کسی را که به جنایت متهم می‌شود به مردم نشان بدهد و مسخره خصوم کند. در این حالت خود ملیسه هم از جنایتکار کمی ندارد. شیرین از روسیه به مهاجران توصیه داده است که اگر به روسیه آمدن درست رفتار کنند تا به بلا گرفتار نشوند. شیرین چنین می‌نویسد: مهاجران عزیزی تاجیک، شما چرا وقتی به روسیه میآیید فکر میکنید همه دختران روس تیارند پریده بستری شما درآیند؟ گپ‌های بد میزنید، احترام را یاد بگیرید. برای دو سه جوان بی‌ادب تمام مردم تاجیک در روسیه عذاب میکشند. میتینگ و یا نمایش اعتراضی گروهی از افراد در نزد دفتر اتحادیه اروپا به ضد وکیل دفاع زندانی بزرگمهر یاروف هم بسیاری ها را عصبانی کرد. یک کاربر با نام تاجیک در وبسایت ما نوشته است مردم ناچار به اینجا آمدند. او می‌نویسد باور کنید بسیاری آنها را مجبور کرده آوردند، تهدید کردند که از کاری‌ها از دانشگاه خارج میکنند. بوری نوشته است دانشجویان دوخان دانشگاه ملی خانه به خانه روید چون سنجشتان را گرفته. مهاجر نوشته است که به خودجوش بودن تظاهرات باور ندارد. به نوشته او برای زیر در شرکت فراز رفتن همه را پلیس برد، ولی اینها در را با لگد میزنند و کسی چیزی نمیگفته است. و در فیسبوک هم بحث آنچنان زیاد بود ناگفتنی. ولی جان مستخانف نوشته است با $100 شرط میکنم 90% این مردم مثل من بزرگمهر یاروف را نمیشناسند. کوتاه گپ این یک سپکتاکل است. ما هم گپ را کوتاه میکنیم و فقط یک ویدیو را نشان میدیم که در دهه مهرآبادی ناحیه وخش به نوار گرفتند و به ما فرستادند. خودتان ببینید آنجا چی میگذرد. بگید صورتشه بگید. واه هیچ گوره بابی حاجی بود میکنانی و خلاص شد یک با امیدیم که از شر مور و ملخ و هر فلاکت دیگری می باشد آزادی آنلاین را به پایان میبریم. سستی نکنید، فکر و اندیشه‌تان را به ما بفرستید از طریق واتساپ، وایبر، ایمو و تلگرام. شماره را که میبینید. تا دیدار در برنامه دیگر.